من وفا مصباحی هستم، در خدمتتون هستم با آموزش نی جلسه اول. خب ما میخوایم نی 7 بند رو یاد بگیریم. چرا به این نی میگن نی 7 بند؟ به خاطر اینکه از 7 بند تشکیل شده. اگه مشاهده بکنید 1 2 3 4 5 6 و قسمت انتهای اون هم 7 و از 6 تا گره تشکیل شده. 1 2 3 4 5 6. خب میبینید که ما 6 تا سوراخ داریم روی ساز نی، 5 تا جلو و یه دونه هم عقب. خب از قسمت سریع نی بگم که ما الان از تلق استفاده میکنیم. ممکنه ببینید بعضیا از برنج استفاده کنن برای کسایی که لای دندونشون بیشتر باز هست و کسایی که لای دندونشون کمتر باز هست میتونن از تلق استفاده کنن. خب ما یه راست میریم سر آموزش نی. بخش اول در مورد صدا در آوردن ساز نی هست که ما چطوری بتونیم صدای ساز رو در بیاریم. خب ما ابتدا تلق رو باید بگذاریم لای دندان. اولین بخش از صدای در آوردن ساز دندان هست. تلق باید به مقدار خیلی کمی بره لای دندون‌های وسط اینجا. و بخش دوم زبان هست. نوک زبان باید پشت دندان‌های ردیف پایین باشه به این شکل. خب این موقعی که نوک زبان پشت دندان ردیف پایین قرار میگیره یک قوسی ایجاد میکنه و این قوسی میچسبه به زیر طرف. ببینید اگه این زبان من باشه، اینجا هم دندان ها باشه، اینجا یه مقداری میچسبه به زیر طرف. بخش سوم از صدا در آوردن نی نفس هست. خب شما شاید بدونید که همه نوازندگان سازهای بادی و خوانندگان باید از قسمت دیافراگم استفاده کنن برای صدا در آوردن ساز نی. خب ببینید به چه شکل هست. ما موقعی که حالا فرض کنید هوا سرده، میخوایم دستامون رو گرم بکنیم، از چه نفسی استفاده میکنیم؟ از این نفس. خب میبینید که یه نفس خیلی گرمی هست. ما این نفس رو نیاز داریم برای صدا در آوردن ساز نی. در ابتدا شما نباید خیلی فشار هوا زیاد باشه داخل نی، چون ممکنه اصلا صداش در نیاد. شما باید به آرومی فوت کنید، جای زبونتون رو پیدا کنید و زاویه نی که باید مستقیم باشه و کج یا این ور اون ور نباشه. خب دیدید که من با مقدار خیلی کمی نفس تونستم صدا ایجاد کنم. این به این شکل ما تا اینجای کار تونستیم یاد بگیریم که چطوری صدای ساز نی رو در بیاریم و این رو باید توی منزل باید با تمرکز انجام بدید. همه این مراحل رو و جلوی آینه هم اگه تمرین بکنید که خیلی بهتر است. خب این بخش به پایان میرسه جلسه اول. خوشحالم که در خدمتتون هستم، در خدمتتون خواهم بود با جلسه دوم، نحوه انگشت گذاری و یادگیری نوت‌های نی. موفق باشید.